مامان رو ضرب آهنگ قلبت میشنوم. صدای بمب و جیغ آهنگ تون شده، خیلی تنده ریتم سر دومش میشنوم. یکی داره داد میزنه آخه به جرم چی؟ ماما اینا شایعه است، الکل واسه جنین بد نی، سیگار دود کن. تا حالا سوس شدی بند ناف آویزون، تنابه دارم بزو بگم بچه مرد و نیست منو فکر خودکشی. داستان مال طرفای سال 64 ماما، خواستم دلتو بشکنم با شیشه خورده هاش بزنم رگ دستو پاره بکنم. به بابا گفتی بچه لگت زد دوباره، آخه شنیدم آه و ناله عجز و لابه. بعضی ها ضعیف بودن و بعضی هاشون واضح، تا اختراع بشر آجواج کار خالق. سوء استفاده میله صاف و ساده، زنجیرهای نو به فکر زنجیرهای پاره. ابوی گند لاشه تفنگ بالا میاره، کی ما رو ساخته گفتن اعتراض گناه، گفت یه شعار ساده زنده باد زباله. خسته شدم ولی صدای موجو شنیدم که گفت ماهیای آزاد جمع شدم پشت سد جوهر. همین شد که من با مشتی گره کرده متولد شدم. من فکر کنم اشتباه میکنه، کدوم آدم عاقل این کارو میکنه؟ آخر جالبه بچه‌تون برای 19 به دنیا میاد، گفتم از کی تا حالا مردا پیش‌بینی میکنن برای خانم‌ها؟ مثلا عصبانی شده بودم اینقدر دلگنده هستش. ما میگیم برای خودش باید بگم چندی بسته. هر دو نفری که بچه دار میشن مادر و پدر نیستن، ولی شما لایق این القابینو بیشتر. مامان پیشتر من این قصد نداشتم بهتون بی احترامی بکنم به هیچ وجه. عصبانی بودم یکم خودمونی شدم، از دست شما نه، از دست دنیا که هیچ وقت به کامم شیرین نبود. الکلش شیشش میخورده من گیچم و تلخی دنیا رو بگیره. راستی الان چند سال الکلی نیستم، یه بچه سر به زیر حرف نمیزدم و فکر میکردم بیشتر به خیلی چیزا، مثلا به ریش یا ریشه است. سیب به درخت سیب بسته یا درخت سیب به سیب بستید این شب. به جای درس غرق تو ریتمم، 17-18 سالم بیشتر نبود و پیشرفت باعث شد دست به جیب شم. جدول به نیمکت ترجیح دادم و این وضع دشمنای ساخت واسم، چاقوی تیز دست گرفتم و تیم جمع میکرده. من بالاش خورا سول کردم و با شیر جنگ پلیس دست گیرم میکرد و بعضی وقت صبح تو 5:06 چرخ میزدیم جام خالی غذای رو میز سرد. سروش کجاست؟ سروش دیر کرد، شاید همین چیزا شما رو پیر کرد. میخوام برم باز وایسم تو صف نون، من نگهش دارم شما بریم بالا نردبون. یادتونه جمعمون جمع و 5 شنبه شب و میریختیم سرتون. بابا هنوزم جلوتون پهلوون بمبم ادور میبوسمتون. مأمور دوربر خونه ما تا دلت بخواد، مادرش ناراحت نگران سخته برای مادر. سینجینا که شروع شد و پرونده سروشو آوردن، خود قاضیه به سروش میگفت من خودم از صدات اینا خوشم میاد، بیا برو مدعی به خود. سروش چی بگه؟ یکی نیست پی سجده یکی رو به قبل است. شما گفتین و من دیر گرفتم، عقاید مختلف زیر یه سقف. رابطه تو میده بهم درس و میده بهم درس. یادتون همیشه زنده است، بابات مسافرت درگیر پدر. همیشه یه شهر گفتین تو کار بزرگ ترا دخالت نکنم و منم وامی سالم خیره به در. هنو کنجکاوم 30 سالم و هنو خورد سالم. سر غذا گفتی خیلی آن که محتاجن، وجدانم بیدار شد نخوابید رامو پیدا کردم. سیاه شد نتابید خورشید ماه شب و تیر و تار و پیمان بستم خوش نش خودکارم. هنوزم این چی نمیمونه ته بشقابم، از آشناییتون خوشحالم.